سرخط خبرها، بزرگترین ابرقدرت هجومی منطقه‌ای برای حمله در خاک افغانستان آماده می شود. موج تازه بازداشت ها، شهروندان طالبان کشور را به جهنم مبدل کردند. طالبان در هلمند استفاده از موبایل های هوشمند را برای جنگجویان خود منع کردند. گذرگاه تورخم با وجود اعلام بازگشایی از سوی طالبان از جانب پاکستان باز نشده است و کشته شدن 6 عضو تحریک طالبان پاکستان یک روز پس از سفر مقامات پاکستانی به کابل. سلام دوستان، به یک از دیگر از ویدیوهای این چینل خوش آمدید. موج تازه بازداشت ها، شهروندان طالبان کشور را به جهنم مبدل کردند. طالبان در جریان 18 ماه گذشته پیوسته نظامیان پیشین، زنان و دختران معترض و تحلیلگران منتقد را بازداشت، شکنجه و تحقیر کردند. این گروه با سیاست‌های سرکوبگرانانه به تازگی موج تازه‌ای از بازداشت‌ها را آغاز کرده است. طالبان در جریان یک ماه گذشته بیش از 50 تن را که شامل چهره‌های سیاسی، استادان دانشگاه، تحلیلگران، زنان و دختران معترض، نظامیان پیشین و غیر نظامیان می شوند، بازداشت و شکنجه کرده و یا در وضعیت نامعلوم قرار دادند. این بازداشت ها نگرانی های سازمان عفو بین الملل را برانگیخته است. این سازمان گفته است که طالبان مرحله جدیدی از نقض حقوق بشر و آزار وضعیت غیر نظامیان را آغاز کردند. از این پیش نیز یونما از افزایش بازداشت فعالان مدنی و خبرنگاران از سوی طالبان خبر داده بود. طالبان در جریان 1 سال و 8 ماه گذشته به طور گسترده سیاست سرکوب را اعمال کردند. زنان را از همه حوزه های زندگی جمعی، حزب و خبرنگاران و جامعه رسانه‌ای را با خودسانسوری و تهدید روبرو کردند. منتقدان رژیم را بازداشت، شکنجه و تحقیر کردند و به سیاست حزب، تنوع قومی، زبانی و جنسیتی ادامه دادند. این گروه به تازگی موج جدید از بازداشت‌ها و شکنجه‌های غیر نظامیان را آغاز کرده است. هرچند پیش از این نیز پیوسته با آزار وضعیت شهروندان پرداخته بود، اما با آب شدن برف‌های زمستانی روند شکنجه و بازداشت‌های این گروه نیز تشدید شده که باعث نگرانی نهادهای حقوق بشری و شهروندان کشور گردیده است. طالبان از نخستین روزهایی که به قدرت برگشتند نیروهای امنیتی پیشین را بازداشت و شکنجه کرده و به قتل رساندند. در 6 ماه نخست حاکمیت این گروه، روزنامه نیویورک تایمز با همکاری روزنامه 8 صبح دریافته بود که حدود 500 تن از نیروهای امنیتی پیشین کشته، بازداشت و یا هم ناپدید شدند. پس از آن نیز پیوسته از قتل و بازداشت این نیروها گزارش شده و سازمانهای حقوق بشری در این مورد ابراز نگرانی کردند. در تازه ترین مورد، طالبان زیگریا نظامی پیشین را از ولسوالی در ولایت پنجشیر از خانهش بازداشت کرده و به جای نامعلوم انتقال دادن. افزون بر او، این گروه روز پنجشنبه 27 دلوه محمد رحیم باشنده اصلی ولسوالی در ولایت پنجشیر را از مربوطات کارت سخی شهر کابل بازداشت کردن. منابع آگاه بر روزنامه 8 صبح گفتند که او کارمند امنیت ملی پیشین بوده است. منابع نزدیک به محمد رحیم گفتند که تا اکنون از سرنوشت او اطلاعات در دست نیست. پیش از این نیز طالبان فرید آقا، فرمانده پیشین لوای ارتش در بغلان و سید خیلی، فرمانده پیشین کندکین لوا را از شهر کابل بازداشت کردند. منابع بر روزنامه 8 صبح گفتند که طالبان بر موتر این دو نظامی پیشین شلیک کرده و سپس آنان را با خود بردند. طالبان در هلمند استفاده از گوشی‌های هوشمند را برای جنگجویان خود منع کردند. منابع محلی در ولایت هلمند گفتند پس از آنکه مقام‌های طالبان خبرنگاران را از گرفتن فیلم و عکس در ولایت هلمند منع کردند، اکنون به جنگجویان خود در پایگاه‌های نظامی نیز دستور دادند که از گوشی‌های هوشمند استفاده نکنند. منابع محلی روز چهارشنبه 3 اوت گفتند که طالبان به جنگجویان خود دستور دادند که تمام مسائل ضروری را از طریق مخابره های نظامی خود حل کنند.
به گفته منابع شایعات نیز در این ولایت پخش شده است که گویا پس از این به باشندگان این ولایت نیز دستور داده خواهد شد تا از گوشی های هوشمند استفاده نکنند. این در حال است که پیش از این رهبری طالبان فرمان را صادر کرده است که بر مبنای آن جنگجویان این گروه و کارمندان اداره های ملکی در ولایت پنجشیر حق استفاده از گوشی های هوشمند را ندارند. گذرگاه تورخم با وجود اعلام بازگشایی از سوی طالبان از جانب پاکستان باز نشده است. در حالی که از اعلام خبر بازگشایی گذرگاه تورخم از سوی طالبان نزدیک به 6 ساعت می‌گذرد، این گذرگاه هنوز از سوی پاکستان برای رفع آمد باز نشده است. یک منبع معتبر محلی از گذرگاه تورخم بر روزنامه 8 صبح می‌گوید که مسئولان مرزی پاکستان در تورخم هنوز دستور بازگشایی گذرگاه را از مقام‌های دولت مرکزی پاکستان در اسلام آباد دریافت نکردند. و گفته این منبع، مسافران در هر دو سوی گذرگاه ساعت‌ها می‌شود که انتظار می‌کشند. دولت پاکستان هنوز در مورد بازگشایی و عدم بازگشایی گذرگاه تورخم چیزی نگفتند. مسئولان محلی طالبان در تورخم نیست تا اکنون در مورد دلایل عدم بازگشایی گذرگاه از سوی پاکستان چیزی نگفتند. بزرگترین ابرقدرت هاتومی منطقه برای حمله در داخل خاک افغانستان آماده می شود. مذاکرات میان وزیر دفاع پاکستان و رئیس آیسای با مقامات طالب به نتیجه خاتمه یافته است. فضای صحبت خراب بوده است. پاکستان: جنرال فیض حمید را به جلسه پارلمان می خواهیم. او باید جواب دهد که وقت آمد در هتل سیرینا چای نوشید. چرا نتیجه برعکس شده؟ کشته شدن 6 عضو تحریک طالبان پاکستان یک روز پس از سفر مقامات پاکستانی به کابل. پلیس پاکستان امروز پنجشنبه 4 حدود از کشته شدن 6 عضو تحریک طالبان پاکستان در این کشور در منطقه ایالت خیبر پختونخوا خبر داده است. شاهد حمید، سخنگوی پلیس لکی مروت ایالت خیبر پختونخوا پاکستان گفته که این افراد در نتیجه عملیات نیروهای امنیتی در منطقه لکی مروت ایالت خیبر پختونخوا شناسایی و کشته شدن. او همچنین افزود این افراد برای حمله به یک پایگاه پلیس برنامه ریزی کرده بودند. آقای حمید گفته که این عملیات پس از دریافت اطلاعات از سوی پرسولن امنیتی مبنی بر برنامه ریزی تروریست ها برای حمله به پایگاه پلیس عباس انجام شد. او افزوده که این اعضای تحریک طالبان پاکستان از سوی پلیس لکی مروت و اداره مبارزه با تروریسم این کشور به دلیل دست داشتن در حملات تحت تعقیب بودند. سپاس که تا این دم با ما بودید. تا ویدئوی دیگر، الله یار و مددگار همه‌تان.